تا حالا شده مدام احساس خستگی کنید و بگید جون ندارم؟ شاید فکر کنید مشکل از کمخوابی یا استرسه. اما یک ویتامین کوچیک به اسم B1 یا تیامین میتونه پشت پرده این ماجرا باشه. بیش از 100 سال پیش در کشورهای آسیای شرقی بیماری عجیبی به اسم بری شایع بود. مردم پاهاشون ورم میکرد، توان راه رفتن از دست میدادن و در موارد شدید حتی جونشون رو از دست میدادن. دانشمندان متوجه شدن این بیماری بیشتر تو کسایی دیده میشه که فقط برنج سفید میخورن. اما افرادی که برنج قهوه‌ای یا سبوسدار مصرف میکنن سالم میمونن. در نهایت پژوهش‌های کریستین آیکمن و بعد کازیمیر فونگ منجر شد به کشف ماده‌ای حیاتی در سبوس برنج، همون چیزی که امروز به اسم ویتامین B1 یا تیامین میشناسیم. تیامین در بدن تبدیل میشه به شکلی فعال به نام TPP. این ماده مثل یک کلید عمل میکنه تا قندهایی که میخوریم وارد نیروگاه سلول بشن و به انرژی ATP تبدیل بشن. بدون تیامین پیروات و لاکتات توی بدن جمع میشن، مغز و اعصاب انرژی کافی نمیگیرن و نتیجهش خستگی و ضعف و مشکلات عصبیه. چون در فرایند سفید کردن آرد و برنج بخش زیادی از تیامین از بین میره، کشورهای زیادی مثل امریکا، کانادا، بریتانیا و استرالیا آرد سفید رو به طور اجباری با ویتامین B1 و سایر ویتامین‌های B غنی میکنن. اما در جاهایی که این غنیسازی انجام نمیشه، مردم بیشتر در معرض غنی شدن قرار دارن. شاید براتون جالب باشه بدونید در بعضی کشورها تزریق آمپول نوروبیون که ترکیبی از ویتامینای B خیلی رایجه. علتش هم اینه که وقتی رژیم غذایی پر از نان سفید و برنج سفید باشه، کمبود تیامین و سایر ویتامینای B میتونه باعث بشه مردم مدام حس کنن جون ندارن. تزریق این ویتامینا موقتاً انرژی میده ها، اما راه حل اصلی اصلاح تغذیه هست، نه سوزن. برای اینکه تیامین کافی بگیریم، میتونیم به جای تزریق از خوراکی‌های طبیعی استفاده کنیم. نان سبوسدار، برنج قهوه‌ای، عدس و لوبیا، تخم آفتابگردان، گردو، گوشت و ماهی، تخم مرغ و حتی سبزیجاتی مثل اسفناج مارچوبه. یادتون باشه بدن تیامین رو ذخیره نمی‌کنه، پس باید هر روز از این منابع استفاده کنیم. پس اگه شما یا اطرافیانتون مدام میگید جون نداریم، شاید وقتشو به نقش ویتامین B1 در رژیم غذایی فکر کنید. از داستان جذاب کشفش گرفته تا نقش حیاتی تو تولید انرژی، غنیسازی آرد و حتی گرایش به تزریق نوروبیون، همش نشون میده که این ویتامین کوچیک چه اثر بزرگی رو زندگی ما داره. اگر این ویدیو براتون جالب بود، لایک و سابسکرایب فراموش نشه و توی کامنت ها بنویسید شما بیشتر کدوم خوراکی‌های سرشار از تیامین رو توی رژیم روزانه‌تون مصرف می‌کنید.